Papi. Kaçı gidiyorsun? Çağında çağında hiç niye defineyim hiç bir an ile. Tamam ki? Çağında öyle falan oldu. بعد طبیعه مایده داشته بود این زفاد چه زمینه؟ سفته؟ یا ای بلندی چای؟ نه زمین شایخ سیاه چای دبی چای بود اول چون؟ بخیم باید سوانه بخیم بریم بالا اونه باید gelmesi بس منو هم نیست نه بگوی صاحب کنی تا دقیقه ساعت چقدر همشو باید بود دبرش رسید چند روی همین استفاده کنی تا موقعش خاص دیده خواهد ممکنه بسا همش رو نیاره یعنی نیبرشو بیسو ده اینه یا مایده نیبرشو؟ نیبرشو بیسو ده؟ اون رو هم شاید هم باید خود سنه نش خوش کن راستی اونو نیست اخو چی بخواه باید شد چه دار خب ارساب کنی یا مایده طول بچشی ده چهردارش هم رو دیره پاپی یا فنای بارونه لو هوا سرده اگه تا برای زایی 10 تا دیگه بسی بسی شو 10 تا 20 تا تا اینه بخواه خدا بزرگ پاپی بیا ای بیا دوباره باش داره بیا بیا دفعه با هم بیا بیا پاپی بیا بیا پاپی بیا از دیگه چه چرا دفعه بسیم آدم خدا که نم روش کن هرچی بینیم تشخیصی تاش خاک نمیده چی بوده نه سی سر توی سی خر واسه خود از یک گنی به تابع آنسیش ادا نگنی خالی برو او سوز برو واسه همه سی گنی نه زن که تابع می موش گنی ده گونه آمونش نبره اولو اسکوات نبره بسیانی منش پاپی بش یا 12 تا این خیلیه Sen gün ikinci uğra. Sen sözü uğra. Öyle şeyler. Ben satabiliyor. İçeriden tarafı, tarafı neyse bas sanatı. Yeter haberim var, yok. بیا بازم بیا اینو بیا اینو بیا Çok.
زیاد بیا بیا. واسه که وحشتناکه. حالا همون چیزی چند رو ایتی میری. بعدم یه خواهد تزیروی کنی که هر چی مرشه بیا هر چی همش اینه بذار قاطیشو یونجله فعلا بذار شویه تمام صدادی مثلا اصلاح کنه و سیاهی برمش بیا تو فرصت شویه بیا همش کلان بیای. بذار کلان قاطیشو گوشه شو بگیری چی تو خود جان پیش دارم. تمام بذار شو بگیری هر چی بذار شو بگیری بیا الافل بریسه شو کلان تمام اصلا با کوتاه کنم بذار شو بگیری بیا تو چم نبیه داریه. چی بود میدا؟ بابا گفتی من گفت سالم. ولی تیله خواهش موجه ازای بنشونی من نیستم در وقت شیرش. موجه بوسه شو تیله اینا واسه موجه بوسه شو تیله داخلشونه بیشتر شد این من باید بزن تو او قیسی من عدلت بیاری شروع من خیلی نخوبه. ها خوبه به اینه نداری همون در دیگه نوزا سپا واسه بود. کاملی آیا شما را؟ جانه اومد اگر دیونه این. نه نمیشه خود اول صدق نیست کن. بکنه ایت تریشون هم بذار انشالله صبح بیام خون. کسیشونو؟ ها. تا زمان رفع مشکل نمیتوانیم از بچه ها داخل ویدیو استفاده کنیم. انشاءالله چه مشکل به طور کامل رفع بشه و بتونیم چه فعالیت همیشگیمون رو در این کانال داشته باشیم. تعریضی خاصی بهشون هم تهانی ما آقا دارم فرار کنه همش.
چی بعد ما میرفتم و اون آره نیدی؟ حالا عوض آبی آمی خطی بیا خواهد بگوشید با کو فرمون برای فرمونش دست زمینستون آقا سردی خیلی چمش بگیر بلندی اون ریزشی کنه یا نخواستم بزنیم اینطوریه مدش ساده هر طوری بود سر زیر سر بالا خیلی آموده است ما گفت پرسیدی من جواب تو بگی تا این شرطویی بگی چند اولا می‌ذاره؟ بگی سرما چون سرده خب بس پرسید میزنه بلند ببینه سلام سلام خوش اومدی به موقع اومدی قشنگ زدیشی سپرایز سپرایز هم شد به چه حدی نه غذای تش نگم مثلا بزرگ بازم بزن طاقت دوی تو قشنگ زدیشی سلام دست سلام مال آن روزه؟ نتیجه بویه سرده نه مال سرده بودی نه یا موسى نعمل بزيون سادة بجانبي اما مریض هم دو برمار باید بخری؟ توفقي دام زي شو ساشا؟ تمام دیگه حالا اکتی پسند نظر به از سار طرف من از این ناره زله و پشت سر دست شاسی را دسته. ماسی یورتقان ده یورتقان زي شو؟ دو خوبه؟ کار کن الان سلاده رایی خراب لا ما سادة خب خوب دست نکنه دست در بابا تبغون داس دارك توي ما بیا شونه بیا شونه بیا انا داس بالا عاد شوي آتوری ای تو سر باره زدی پاتر مرشه یورتقان زیده